هویج پلوی به این جذابی و خوشمزدگی رو فقط با اکو کوک یاد بگیر. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 3 عدد هویج رو با رشته کن رشته‌ای برش بزنید. داخل تابه کره بریزید. هویج ها رو کمی تفت بدید. کمی عصاره زعفران، 1 قاشق شکر و 1 قاشق آب لیمو. تفت بدید و با در بسته بذارید بپزه. هویجا رو خارج کنید و مقداری روغن داخل تابه بریزید و 1 پیاز خلالی رو تفت بدید. برامون جالبه که بدونیم شما توی پختن چه غذایی مهارت دارید و بهترین غذایی که تا به حال درست کردید چی بوده. 1 سینه مرغ خرد شده رو اضافه و با در بسته بذارید کمی بپزه. نمک، فلفل سیاه، دارچین، فلفل قرمز، کمی زعفران، مقداری زرشک و در آخر هویج‌های تفت خورده رو اضافه و مخلوط کنید. سه عدد هویج رو به وسیله پوزکن ورقه کنید. مقداری آب رو جوش بیارید. کمی عصاره زعفران، مقداری کره، 1 قاشق آب لیمو و هویج‌های ورقه‌ای رو اضافه کنید تا کمی بجوشه و نرم بشه. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. هویج‌ها رو به این صورت 2 تایی کنار هم بذارید. رول کنید و کف قابلمه بچینید. یه لایه برنج زعفرانی آبکش شده بریزید. آیا میدونستید که با سابسکرایب تک تک شما عزیزان ما انرژی بیشتری برای تولید آموزش ها میگیریم؟ و یه لایه مواد میانی. همینطور ادامه بدید. دوستان برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید؟ روش شما برای پخت این غذا چیه؟
و لایه آخر برنج بریزید و فشرده کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. چهل دقیقه دم کنید و بعد داخل ظرف برگردونید. بفرمایید یه هویج پلو شیک و مجلسی که عطر و طعمش آدمو دیوونه میکنه. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدیو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن. آیا میدونستید که میتونید با زدن دکمه تانکس در زیر همین ویدیو هر چقدر هم که کوچک باشه بهمون کمک مالی کنید و این باعث میشه بتونیم ویدیوهای خیلی با کیفیت‌تر و متنوع‌تری برای شما عزیزان آماده کنیم. با این کمک مالی میتونید کامنتتون رو از بقیه متمایز کنید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم.